سلام دوستان عزیزم، خوش آمد عرض میکنم خدمتتون. امشب میخوایم در رابطه با یه موضوع زیبا، یه موضوع الهام بخش با هم دیگه صحبت کنیم در رابطه با راز قهرمان ها. اینکه چرا بعضیا به قهرمان صنعت خودشون تبدیل میشن یا توی کاری که میکنن مثلا به بهترین فروشنده تبدیل میشن، چرا یه شرکتی توی مثلا صنعت خودش لیدر میشه، چطور یک مادر نمونه میشه، چطور یک پدر نمونه میشه، چطور یک معلم سرآمد تمام معلم ها میشه، چطور یک کوچ یا مربی درجه یک میشه و سر شلوغ میشه. میخوایم در رابطه با راز قهرمان ها صحبت بکنیم در هر حوزه‌ای، هر جا. یا ورزشی، قهرمان های ورزشی هم همینطور. چطور میشه که یک نفر اینقدر رشد میکنه و اینقدر بالا میره؟ موضوعمون در رابطه با این بحث است و من سعی میکنم مطالب رو خیلی دسته‌بندی شده و سریع به شما عنوان بکنم و در انتها هم سوالی اگر داشتین، مشکلی بود یا دوست داشتین در رابطه با همین موضوع با هم دیگه گفتگو بکنیم، در خدمت شما خواهم بود. اگه اجازه بدین ابتدا من کامنتار ببندم که متمرکز بشیم روی صحبت ها و بعدش در نهایت باز میکنم کامنتار که بتونیم به سوالات شما پاسخ بدیم. خب فقط به من یه بازخوردی بدید که من مطمئن بشم که صدا و تصویر مشکلی نداره، چون وقتی کامنتار رو میبندم دیگه متوجه نخواهم شد. اگه یه دونه دیگه برگ کاغذ کوچولو هم همراهتون باشه با یه خودکار خیلی ممنون میشم. خب به من بفرمایید یه بازخورد بدین که ببینم صدا و تصویر درسته یا نه. میگن عالیه، دست شما درد نکنه. خب دوستان عزیزم، به نظر شما راز قهرمان ها چی هست؟ به نظر شما چه چیزی سبب میشه یک پدر، مادر، یک معلم، یک ورزشکار، یک تاجر، یک صنعتگر، یک کارآفرین نفر اول بشن، قهرمان بشن؟ چه چیزی سبب میشه که انسان رشد بکنه، اینقدر بره بالا که همه نگاه ها بهش باشه، الگو باشه؟ چه چیزی نیاز داره؟ شما خودتون چی فکر میکنید؟ فکر میکنید که با هدف گذاری، با برنامه‌ریزی، با آموزش، نمیدونم با چه چیزی یک فرد میتونه رشد بکنه؟ چطور میتونه نفر اول بشه؟ دوستان عزیزم، یه آقایی هست استاد دانشگاه است ولی فقط استاد دانشگاه نمونده و خیلی سخنرانی های الهام بخشی داره، کتاب های الهام بخشی داره به نام کنت بلانچارد. فکر میکنم که کتاب های مختلفش رو دیدیم، مدیر یک دقیقه، عذرخواهی یک دقیقه، کتاب‌های متعددی نوشته، مفاهیم بسیار بسیار پیچیده مدیریتی رو اومده به صورت داستان نقل کرده. یعنی یه آدمی نیست که فکر کنیم مثلا بی سواده یا مثلا فقط حرفای انگیزشی میزنه، نه خیر، یه آدمی هست که بسیار باسواده، حتی دانشگاهی به نام ایشون هست در جهان، به افتخار ایشون دانشگاهی زدن، سردر دانشگاه منابع انسانیشون به نام ایشون کردن و کتاب‌های متعدد علمی داره، درس خونده است، ولی از اون طرف سر کلاس تونی رابینز هم میره خودش. یعنی خودش با اینکه یه سطح و مقام علمی داره میره شرکت میکنه، مثلا همایش‌های تونی رابینز رو، نمیدونم کتاب‌های انگیزشی میخونه و این چیزا رو قبول داره. یه کتابی داره به نام هرم معکوس که کتاب‌های متعدد و تاثیرگذاری نوشته در زمینه مدیریت و رهبری. یک جمله ای از ایشون نقل شده که الان در تمام کلاس‌های مدیریتی این رو نقل میکنن و تو همه سخنرانی‌ها هست و یک جمله میشه گفت که الهام بخشه که همم قبولش دارن و این هست که فیدبک یا بازخورد صبحانه قهرمانانه. یعنی چیزی که سبب میشه که افراد در نقش خودشون قهرمان بشن، اون فیدبک هست. شما حالا هر کدومتون نقشای متعددی دارید. اینجا شما نقش حرفه‌ای دارید، یه کاری، شغلی دارید، توی شغلتون یه
نقشی رو پذیرفتید، توی منزل یک نقشی رو دارید، در اجتماع یک نقشی رو دارید. برای اینکه در نقشی که بازی میکنید نفر اول باشین، قهرمان باشین، بی‌نظیر باشید، باید فیدبک بگیرید و بازخورد بگیرید. پس بازخورد صبحانه قهرمانانه. حالا این بازخورد چی هست و چه نوعهایی داره و چرا اینقدر مهمه؟ چرا مثلا میگن صبحانه قهرمانانه و من به عنوان راز قهرمان ها، اون چیزی که پشت پرده قهرمان شدن افراد هست، عنوانش کردم؟ چرا باید اینطور باشه؟ چرا اینقدر فیدبک مهم هست؟ اولا فیدبک چیه؟ فیدبک یا بازخورد یعنی نظرات دیگران یا نتایجی که ما میگیریم از کارها، رفتارها و عملکردمون. مثلا شما دست به یک کاری میذارید، سودی که کسب میکنی یه نوع فیدبک گرفتنه. وقتی سودتون میره بالا یعنی دارید فیدبک مثبت میگیرید. وقتی میبینید که نه خسته میشید، این یک فیدبک منفیه. وقتی میبینید که توی بازار پذیرفته نمیشید، محصولتون رو نمیخوان، یه نوع فیدبکه. پس ما دو نوع فیدبک داریم، فیدبک مثبت، فیدبک منفی. بعضیا فکر میکنن که فیدبک فقط نظرات دیگران هست. نه، همه چیه. نتایج هم جزء فیدبک میاریم. مثلا شما از یه فرمولی میخواین یه چیزی رو درست بکنید، به نتیجه نمیرسید، این یه فیدبکه، شما فیدبک منفی گرفتید. یا مثلا شما یه سرمایه گذاری کردید، سود نداشتید، یه چیز ضرر داشتید، این یه نوع فیدبکه به شما. پس جهان هستی به شما فیدبک میده که شما راهت رو اصلاح بکنی. اصلا غیر از این روشی نیست برای اینکه شما به قهرمانی برسی، به موفقیت برسی. باید حتما دست به عمل بزنی و فیدبک بگیری و خودت رو تنظیم بکنی و باز به سمت هدفت حرکت بکنی. این فرمول موفقیت و قهرمان شدنه. ببینید من این رو تبدیلش میکنم به یه فرایند که راحت‌تر شما متوجه بشید. برای موفق شدن، برای قهرمان شدن، یه فرایندی انسان باید داشته باشه. یک، باید بدونه که کجا میخواد بره و به چه صورت میخواد بره. شما یه هدفی باید داشته باشید. مانع اول موفقیت و قهرمان شدن سردرگمی هست. اینکه من ندونم چی میخوام، اینکه ندونم چی کار میخوام بکنم، هم به کجا میخوام برسم. سردرگمی، شک، شبهه، دوستان عزیزم، بسیار خطرناکه. انسان‌هایی که دوچار سردرگمی هستن، اینها خیلی سخته، چون مسیری ندارن جلو روشون. حالا هر چقدر تلاش کنن باز ممکنه سر جای اولشون برسن. مثلا بره باز بیاد ببینه که همون جایی بوده که قبلا بوده و این انرژیشو فقط اتلاف کرده. یه سریالی بود میدیدیم از این سریال های طنز. دو تا از بازیگرها گم شده بودن توی پارک خیلی کوچولو، همینجوری میچرخیدن، گشنشون بود، تشنشون بود، هی میچرخیدن 3 ساعت بعد دیدن همون نقطه‌ای هستن که از ابتدا بودن. بعد که یه بچه‌ای میاد و راه رو بهشون نشون میده، میبینن که این توی پارک محلی خیلی کوچیک ساده بودن. اینا فکر میکنن تو بیابون گیر افتادن. این نشون دهنده اینه که وقتی آدم سردرگم هست فقط میدوه، بیشتر تشنه میشه، گرسنه میشه، انرژی از دست میده و به نتیجه نمیرسه. پس اولین قدم بحث چیه؟ این که آدم بدونه، تکلیفش رو مشخص کنه که کجا میخواد برسه. اینقدر مهمه هدف. و تازه نه هر هدفی، بعضی یه هدفی برای خودشون میذارن، سالها براش تلاش میکنن و بهش هم میرسن و وقتی رسیدن میگن که این چی بود؟ این چیه؟ ما این راضیمون نمیکنه، این رضایت خاطر و رضایت درونی به ما نمیده. باز اینجا خیلی مهمه که ما وقتی هدفی انتخاب میکنیم بر اساس ارزش هامون باشه. هدفی باشه که واقعا میخوایمش، هدفی باشه که به ظاهر و به خاطر دنبال روی از دیگران نیست. ما گاهن اهدافمون رو بر اساس ارزش‌های جامعه انتخاب میکنیم. چون همه میدون که ماشین جدید بگیرن، خونه جدید بگیرن، ما اهدافمون رو بر اون اساس میذاریم و شاید همون جزء ارزش‌های ما نباشه. شاید ارزش شما دیدن جهان باشه، مسافرت کردن باشه، امور معنوی باشه، کمک به دیگران باشه. ولی چون همه دارن دنبال یه چیز دیگه، هدفشون یه شکل دیگه است، ارزش‌هاشون یه شکل دیگه است،
ما بعضا ارزش‌های خودمون رو فراموش می‌کنیم و اهدافمون رو بر اساس ارزش‌های دیگران می‌ذاریم. خب این اشتباه بزرگه. پس تو قدم اول می‌خوایم یه فرمول بدیم، فرمولی که سبب میشه ما قهرمان بشیم. تو قدم اول جدا شدن از سردرگمیه و مشخص کردن چی؟ مقصود، هدف و مسیر هست که گفتیم اگر بشه بر اساس ارزش هامون باشه، وقتی رسیدیم به هدف این نیست که بگیم پس همین بود. چه بسیار آدم‌هایی که به هدف‌های بسیار بزرگ رسیدن، دستاوردهای بسیاری کسب کردن، ولی آخرش حالشون خوب نبوده. گفتن همین. پس بنابراین قدم اول اینه که شما هدف و مقصودت رو بر اساس چی؟ بر اساس ارزش‌ها تعیین کنی. قدم بعدی چیه؟ خب باید بدونی که چرا اینقدر مهمه که برسی بهش. چون خیلی از آدم‌ها هدف دارن، این شکلی نیست که بگیم هیچکی هدف نداره. چرا؟ خیلی‌ها دارن. ولی وسط راه میمونن یا انرژی لازم برای شروع حرکت رو ندارن، فقط هدف دارن. خیلی‌ها دفتر هدف گذاری دارن ولی یه قدم بر نمی‌دارن. خیلی‌ها هستن که دلشون خیلی چیزا میخواد، از ته قلبشون میخواد یه چیزی رو، ولی کن حرکتی براش نمیکنن. پس دومی مورد، چیزی که سبب میشه که ما به قهرمانی برسیم، اون فرموله بعد از هدف و مقصود مشخص چی هست؟ اینکه چرایی اون هدف رو بدونیم، اینکه بدونیم با اعماق قلبمون بدونیم که چرا میخوایم به اون هدف برسیم و چقدر اون حیاتیه. اون چرایی دونستن، چرایی اون هدف به ما کمک میکنه که انرژی برای حرکت داشته باشیم، انگیزه برای حرکت داشته باشیم. وسط راه وقتی موانع اومد، وقتی مشکلات اومد، وقتی اشتباه کردیم، وقتی زمین خوردیم، عقب نکشیم، پا پس نکشیم. پس دومین چیزی که ما نیاز داریم اینه که بدونیم که چرا اون هدف و مقصود رو میخوایم، چرا میخوایم به اون سمت بریم. قدم بعدی این هست که حالا برای رسیدنش برنامه میخوایم. بله، هر چیزی شما میخوای یه منزل بسازی، میشه بدون برنامه شروع کنی، فقط بگی آجرها رو خالی کنی، نمیدونم میلگردا رو خالی بکنی، سیمان رو بریزید، ما میخوایم خونه بسازیم. نه، واقعا میشینید برنامه ریزی میکنید، پلن میذارید، بعد مشورت میکنید با مهندس برق، تأسیسات، با ارزم به خدمتتون که معمار که چه شکلی زیباتره. فقط ما نمیخوایم یه جایی زندگی کنیم، میخوایم یه جای زیبا زندگی بکنیم، میخوایم روحیه خوبی داشته باشیم. ساعتها کار میشه، پلن ریخته میشه تا ما بتونیم توی منزلی زندگی بکنیم. برای خونمون میشینیم پلن میریزیم، برای زندگیمون پلن نریزیم، برای رسیدن به اهدافمون برنامه نداشته باشیم. یه کار کوچیک آدم میخواد بکنه، یه جشن تولد میخواد راه بندازه، براش میشینه برنامه ریزی میکنه. یه کار معمولی. بعد برای رسیدن به اهداف زندگیمون ما نباید برنامه داشته باشیم. پس برنامه بسیار اهمیت داره. قدم بعدی میشه برنامه داشتن. شما میخوای توی کنکور برنده شید، میخوای قبول بشید توی کنکور و برنامه براش داشته باشید. سیر مطالعاتی چی باشه، چطور خودت رو بسنجی، اینها رو باید اینا رو مشخص بکنی. و مهمتر از اون قبلش اینه که چه مقصدی میخوای، چه رشته‌ای میخوای و چرا اون رشته اینقدر مهمه، چرا اینقدر دوستش داری و رسیدن بهش احساس خوب به زندگیت میده، رسالتت رو به جامعه عمل میرسونه. خب پس ما اینجا چی میخوایم؟ برنامه میخوایم. و قدم بعدی دوستان عزیزم، از اینجا دیگه حرف مهم من شروع میشه. جلسه قبلی من یه کلاس زنده دیگه لایو زنده داشتم در رابطه با اقدامگرایی. گفتم که عزیز من، اگر شما اقدام نکنی که برنامه‌ت 100% درست نیست که. یعنی همین الان گفتم که برنامه بسیار مهمه، ولی کم توی اجرا ممکنه برنامه ما اصلاح بشه. به احتمال زیاد اون برنامه ریزی ابتدایی که ما داریم کاملا درست و متناسب ما نیست. توی ساختمان هم همینطوره. ما یه دونه پلن داریم، میریم روش مجوز میگیریم، میریم روش ارزم پروانه میگیریم، همه کاری انجام میدیم. توی اجرا بعضی از مواقع ما بعضی از چیزها رو تغییر میدیم و بهش میگن که نقشه اجرایی. بعد از اینکه شروع کردیم به اجرا، میریم اون نقشه قبلی رو اصلاح میکنیم و نقشه اجرایی داریم در کنارش.
که بر اساس اون نقشه اجرایی میریم جلو. پس اینم همینطوره، وقتی که شما برنامه‌ای داری تا به حرکت نیفتی، تا اقدام نکنی، اون برنامه 100% نمیشه روش حساب کرد، چون بر اساس ذهنیات ما بوده، بر اساس اطلاعات اولیه ما بوده. وقتی که شما دست به اجرا میذاری، وقتی که شروع میکنی یه کاری رو، اون موقع اطلاعاتت کاملتر میشه، شفافتر میشه، مسیر برامون روشنتر میشه و ما میتونیم اون نقشه و پلن رو اصلاحش بکنیم. اینجا میاد اون راز قهرمان ها. پس این قدم چی هست؟ قدم حرکت و اقدام. پس بعد از برنامه‌ریزی قدم بعدی حرکت کردن و اقدامه. وقتی که اقدام کردیم، دنیا به ما فیدبک میده، افراد به ما فیدبک میدن و اگر ما میخوایم قهرمان بشیم باید پذیرش فیدبک رو داشته باشیم. متاسفانه چون تعریف درستی از فیدبک در ذهن ما نشده، ما پذیرش آنچنانی از فیدبک نداریم. چرا؟ از فیدبک مثبت همه خوشمون میاد، از اینکه مثلا یه کاری میکنیم نتیجه بگیریم خوشحال میشیم، یه کاری بکنیم افراد بیان بازخورد مثبت به ما بدن، تعریفمون بکنن، خوشحال میشیم معمولا. ولی فقط فیدبک مثبت نیست که ما رو به مقصد میرسونه. فیدبک منفی هم همونقدر مهمه، همونقدر اطلاعات مفید داخلشه که فیدبک مثبت داره. و افراد فوق موفق کسانی هستن که به فیدبک مثبت و منفی به یک نگاه مینگرن. این نیست که من فقط دنبال گرفتن فیدبک مثبت باشه، من دنبال گرفتن فیدبک منفی هم هستم. شرکت‌های معتبر، شرکت‌هایی که قهرمان صنعت خودشون هستن، اینها اصلا واحدی دارن به این منظور که شکایات رو بررسی میکنن و نارضایتی ها رو بررسی میکنن و بسیاری از اصلاحات، بسیاری از محصولات جدیدشون رو بر اساس اون فیدبک منفی که خیلی از ما بدمون میاد بشنویم، بر اساس اونها ایجاد میکنن. یعنی نظرات منفی رو میکنن پله برای رشد خودشون. انسان‌های موفق هم همینطورن، قهرمانای ورزشی هم همینطورن. قهرمانای ورزشی پول میدن، مربی میگیرن که اون مربی کارش فیدبک دادنه، همینجور وای میسه کنار زمین فقط فیدبک میده، پولای سنگینی هم دریافت میکنه. ولی اون قهرمان ورزشی متوجه شده که بدون فیدبک نمیتونه پیروز شه و وقتی فیدبک منفی هم میده اون مربی ناراحت نمیشه. پس یکی از چیزهایی که دوست دارم یادداشت بکنید دوستان عزیزم توی دفترتون، بحث چی هست؟ بحث تغییر نگرش به فیدبک های منفی است. این کار داره، اینجوری نیست که همین الان شنیدید از الان دیگه آغوشتون باز باشه نسبت به فیدبک. ما طبیعتاً بدمون میاد از اینکه فیدبک منفی بگیریم. فیدبک منفی گفتم ممکنه شکست باشه، ممکنه عدم سودآوری باشه، ممکنه رئیسمون بیاد یه چیزی بهمون بگه، ممکنه همسرمون یه چیزی بگه، ممکنه بچه‌مون یه چیزی بهمون بگه و اینا همش ارزشمنده دوستان عزیزم. فقط نکته این هست، این جمله‌ای که شما نوشتید، ما باید تغییر بدیم نگرشمون رو به فیدبک منفی، نباید ناراحت بشیم. اینا بدونیم که فیدبک منفی یه سری اطلاعات شخصی نیست و وقتی که به من میگن که این روش ارائه درست نیست، این نباید تو ذوق من بخوره، این باید من ازش یاد بگیرم، بپرسم خب به نظرتون چی کار بکنم ارائه‌ام بهتر میشه، چی کار بکنم نمره بهتری به من میدین توی تدریس، چی کار بکنم از من خرید بیشتری میکنین، چی کار بکنم رابطمون عمیق‌تر میشه. این خیلی اهمیت داره دوستان عزیزم که ما نگرشمون، دیدمون به فیدبک منفی عوض بشه، آغوشمون باز باشه. چرا؟ چون که اصلا مردم معمولا نمیان فیدبک بدن. اون مربی، اون کوچه که میاد فیدبک میده، اون پول گرفته بابت این کار رو میاد فیدبک میده و رفته آموزش دیده، اون یاد گرفته که فیدبک دادن چیز بدی نیست. ولی ما معمولا انسان‌های معمولی معمولا فیدبک نمیدیم. چرا؟ چون میترسیم طرف مقابل ناراحت شه ازمون. درست هم هست ترسمون. مثلا من الان یه فیدبکی بدم به همکارم، به نمیدونم از اقوامم، به دوستام، به استادم برم فیدبک بدم،
خب ممکنه ناراحت بشه، احساس منفی نسبت به من پیدا بکنه. میگم خب برای چی خودم رو خراب بکنم؟ برای چی رابطه‌مو به هم بزنم؟ به من چه؟ و نمیام فیدبک بدم. در صورتی که اگر من نشون بدم که آدمی هستم که آغوشم بازه به نسبت دریافت فیدبک، قدردان هستم از دیگران که به من فیدبک میدن، خب دیگران شروع میکنن به فیدبک دادن به من و من رشد میکنم به یک قهرمان تبدیل میشم. پس اگر من اصرار دارم که باید نگرشمون عوض بشه نسبت به فیدبک منفی، به خاطر اینه چون باید یک کاری بکنیم که اطرافیانمون بیان به ما فیدبک بدن. ما باید برنامه داشته باشیم به صورت فعالانه که فیدبک بگیریم از دیگران. بهش میگن فیدبک 360 درجه، بازخورد 360 درجه. یعنی من از بالادستیم، از رئیسم، از مدیرم بپرسم که من به عنوان یک مدیر مثلا بازاریابی، من به عنوان مدیر بازاریابی از نظر شما چه نمره‌ای میگیرم؟ از 0 تا 10 یه نمره‌ای به من بدید. مثلا میگه 6، میگه 7. میگم که خیلی ممنونم که این بازخورد رو به من دادید. میتونم بپرسم که من چی کار بکنم از نظر شما نمره 10 میگیرم؟ ببینم فیدبک گرفته. پس فیدبک از بالادست. از زیردست، از کارمندم بپرسم. من به عنوان مدیر بازاریابی، تو کارشناس بازاریابی هستی، زیر دست من کار می‌کنی. شما به عنوان یک مدیر به من چه نمره‌ای میدی؟ به عنوان یک مدیر بازاریابی. مثلا میگه نمره 9. میگم خب چه کارهایی بکنم این نمره مثلا 10 میشه از نظر شما؟ بیا از همکارم بپرسم. مثلا مدیر تولید هم سطح منه، من مدیر بازاریابی ام، اون مدیر تولیده. پرسم به عنوان همکار شما چه نمره‌ای به من میدی؟ چی کار بکنم نمرم 10 میشه؟ و بیا از مشتریا بپرسم. شرکت‌های بی‌نظیر، شرکت‌هایی که ستاره میشن، اینا مرتبا اصلا سیستم دارن، سیستم فعالانه و سیستم روپا دارن که هی از افراد چیکار بکنن، از مشتریانشون، از مراجعانشون فیدبک بگیرن، بازخورد بگیرن. چطور بود؟ کلاس برگزار میکنن، مرتب تماس میگیرن کلاس چطور بود. نمیدونم محصول میفروشن، زنگ میزنن محصول چطور بود. خدمات ارائه میدن، میپرسن خدمات چطور بود، چه نمره‌ای به ما میدید. مرتبا تشنه گرفتن چی هستن؟ فیدبک هستن. نرم افزار دارن، میرن نگاه میکنن که چه چیزهایی دربارهشون گفته میشه توسط مشتریان در رسانه‌های اجتماعی، در وبسایت‌ها، در فروم‌ها. مرتبا دنبال کشف نظرات دیگران هستن. چرا؟ چون اینا رو پله میکنن برای موفقیت. پس ما باید نگرشمون رو عوض کنیم نسبت به فیدبک منفی. فیدبک مثبت که خوشمون میاد، نسبت به فیدبک منفی هم نگرشمون رو عوض کنیم. 2، باید به صورت فعالانه و برنامه‌ریزی شده از اطرافیانمون فیدبک بگیریم. حالا فقط هم در رابطه با محل کار نیست که حالا من بازخورد 360 درجه رو خدمتتون عرض کردم. در رابطه با خانواده‌ام هم اینطوره. با فرزندت نشستی، بگو من به عنوان پدر چه نمره‌ای میگیرم از تو؟ مثلا میگه نمره 7. نه خب چیکار بکنم که در نظر تو به نمره 10 ارتقا پیدا کنم؟ یه بابای نمره 10 باشم. یا به همسرم همینطور. این خیلی اهمیت داره دوستان عزیزم و منشأ گفتگو میشه و گفتگوئه که ما رشد میده. وقتی که ما گفتگو بکنیم رشد پیدا می‌کنیم. آدمای همینطور کنار هم دیگه زندگی بکنیم و بی تفاوت و برامون مهم نباشه موفقیت یا شکست دیگران، این یک زندگی بالغانه نیست. افرادی که به بلوغ رسیدن دوست دارن اطرافیانشون هم رشد بکنن، نه اینکه خودش رشد بکنه همسرش رشد نکنه. دوست داره کارکنانش رو رشد بده. یک فردی که ذهنش بالغه دوست داره زیر دستاش هم رشد بکنن. نمیگه اینا اگر رشد بکنن ممکنه برن یا ممکنه از من بالاتر بزنن. نه، این چون بالغه میدونه که هرچی اونها بیان بالاتر اون میره بالاتر و بنابراین خیلی اهمیت داره دوستان عزیزم. همینجور که ما داریم میگیم که دریافت کنیم فیدبک های درست رو از دیگران، به صورت برنامه تشنه باشین و قدردان باشین. تشکر میکنم که برای من ارزش قائل بودین و این موضوع رو گفتین. خیلی هستن الان دایرکت اینستاگرام میان ایراداتی میگیرن، صحبت هایی میکنن، من بهشون میگم من قدردان شما هستم، لطف کردین، شما لطف دارین به من که این موضوع رو گفتین
و مرتبا به صورت رندوم دوستان عزیزم خود من دایرکت رو نگاه میکنم. خودم میرم توی کافه بازار، اونجا که مال اپلیکیشن ویدان هست، میرم نظرات رو میخونم. مرتبا کارم هست. فیدبک گرفتن بسیار بسیار اهمیت داره. بعد از کلاس هامون گفتم یه تیم پشتیبانی با همه تماس میگیره، حتی برنامه‌هایی که تعداد زیادی شرکت کننده دارن و برای من اکسل نتایج رو میفرستن. یعنی کسی که خودش هم فیدبک نداده ما تماس میگیریم، میگیم که میشه به ما نمره بدیم، میشه بگید چطور بود، میشه بگید چی کار کنیم بهتر میشیم. پس بنابراین خیلی اهمیت داره، چه در خانواده چه در کار. شاید شما اصلا یه استاد دانشگاه باشید، فیدبک بگیرید. وقتی فیدبک میگیرید رشد میکنید. چیه که مثلا یه استاد دانشگاه 20 ساله یه شکل تدریس میکنه، یه جزوه داره، یه نحوه بیان داره، خب تو اون 20 سال نمیتونسته رشد بکنه؟ چرا میتونسته رشد بکنه؟ ولی وقتی فیدبک نگیری نمیشه. و از نظر فکر نکنید اون استاد دانشگاهی که مثلا 20 ساله با همون نحوه قدیم درس میده، هیچ چیز تغییر نکرده، فکر نکنید که اون نمیخواسته که رشد بکنه. بلد نبوده دیگه رشد بکنه، چون فیدبکی نگرفته، چون چیزی نشیده، فکر میکنه خوبه دیگه. وقتی انسان فکر میکنه خوبه، میگه به فرمول درست دست نزن، به فرمول برنده دست نزن. ولی وقتی انسان بدونه که یه چیزهایی هست که قابلیت اصلاح داره، خب اصلاحش میکنه. کار سختی نیست. بهبود مستمر و همیشگی و دائمی ما باید داشته باشیم. و اینجا چی میخواد؟ فیدبک میخواد دوستان عزیزم. پس یه بار بگم فرمول رو اگه میخوایم بنویسین، اول گفتیم که باید مقصد مشخص داشته باشیم، از سردرگمی بیایم بیرون و گفتیم باید این مقصد، باید این اهداف بر اساس ارزش هامون باشه. این قدم اول. قدم دوم گفتیم باید چرایی اینها مشخص باشه. چرا میخوایم به اون مقصد برسیم؟ چرا میخوایم به اون اهداف برسیم؟ چرا اینقدر مهمه؟ چه احساسی به ما میده وقتی که بهش میرسیم؟ این چیه؟ این سوخت حرکت ماست، انگیزه بهمون میده. قدم بعدی گفتیم چی میخواد؟ برنامه. درسته که گفتیم برنامه بعد از این که تازه ما حرکت کردیم اصلاح میشه، ولی بدون برنامه نمیشه خون اصلاح، بدون برنامه نمیشه حرکت کرد، بدون نقشه نمیتونیم به مقصد برسیم. اتلاف منابع، اتلاف زمان اتفاق میفته و شاید اصلا هیچ موقع به اون مقصدی که میخوایم نرسیم. پس قدم بعدی گفتیم میشه برنامه ریزی. قدم بعدی بعد از برنامه ریزی چی کار باید بکنیم؟ حرکت و اقدام. کسانی که لایو قبلی من رو ندیدن، توی سایت ویدان هست. در سایت ویدان یه قسمتی هست به نام دوره‌های رایگان. هم لایوها رو گذاشتیم اونجا، لایو با آقای دکتر آزمندیان، با آقای دکتر معظمی، آقای دکتر شیری و اساتیدی که قبلا داشتیم مثل دکتر روستا، خدا رحمتشون بکنه. لایوها مثلا بسیار ارزشمنده، از کلامشون طلا میباره دوستان عزیزم. بریم ببینید. و غیر از اینها دوره‌های خارجی هم گذاشتیم، دوره‌های ایرانی هم گذاشتیم که رایگانه. توی سایت ویدان هست. کسی که اپلیکیشن ویدان رو داره بره در قسمت دوره‌های رایگان. کسی هم که اپلیکیشن ویدان رو نداره بره سایت ویدان سر بزنه. و لایو قبلی ما در رابطه با اقدامگرایی بود. گفتیم تا اقدام نکنیم برنامه ما اصلاح نمیشه. پس قدم بعدی اقدام و حرکته. قدم بعدی دوستان عزیزم فیدبکی که الان خدمتتون عرض کردم. گفتم وقتی که ما فیدبک میگیریم از دیگران، میتونیم خودمون رو تنظیم بکنیم و به سمت مقصدمون حرکت بکنیم، رو به جلو باشیم. غیر از اون اصلاح نمیشه. ببینید سیستم، تو همون برنامه گفتم سیستم اتوپایلوت هواپیما مرتباً خودش رو تنظیم میکنه با فیدبک هایی که میگیره، اصلاح میکنه تا مسیرش رو مرتباً. نه اینکه فکر کنی از اول میدونه به چه صورت بره مستقیم، نه. خب جهت باد تغییر میکنه، تو هر پرواز متفاوته، فشار هوا، جهت باد خیلی تفاوت داره، نمیتونه طبقه برنامه مشخص به برنامه از پیش تعیین شده رو شروع میکنه ولی هی اصلاح میکنه بالا پایین راست چپ سرعتش کم زیاد تا بتونه به مقصد به صورت صحیحی برسه. انسان هم همینطوره. ما باید بازخورد بگیریم تا بتونیم خودمون رو تنظیم بکنیم. و خیلی هم بازخورد میگیرن ولی واکنشی ندارن نسبت بهش، واکنش مثبتی ندارن. این هم باید اصلاح بشه دوستان عزیزم. واکنش های مختلفی ما انسان ها نسبت به فیدبک داریم. یکی از اینها اینه که ما عصبانی میشیم نسبت به فیدبک منفی.
این باید درست شه. از میگه بابا تو همش داری به من ایراد میگیری. بعضی موقع ها انسان وقتی فیدبک میگیره که یه گیفته، یه هدیه است، به همسرش بابا تو که همش ایراد میگیری، تو که همش انتقاد میکنی، تو که هیچ موقع چیزای مثبت نمیبینی و عصبانی میشه. خب شما 4 بار از فرزندتون، از همسرتون، از رئیستون، از نمیدونم معلمتون اینجوری عصبی بشین، خب دیگه فیدبک به شما نمیده. برای چی بده؟ میگه این اصلاح شدنی نیست. این معلم دست میکشه از اینکه به شما فیدبک بده، یا همسرتون میگه بابا ولش کن، نمیخواد دیگه، من چیکار بکنم؟ یا نمیدونم مشتریت همینطور 4 بار بیاد به شما ایرادات رو بگه و شما عصبانی بشی از مشتری ول میکنه میره. یه 1000 نفر دیگه هستن که دارن این محصول رو میفروشن، برای چی فیدبک بدن؟ پس یکی از واکنش‌های غلط ما بحث عصبانی شدن از منبع بازخورد هست. یکی دیگه از واکنش‌های غلط ما دوستان عزیزم بحث تسلیم شدنه و ول کردن. تا مثلا یکی فیدبک میده دلمون میگیره، به اون بر میخوره، ولش میکنیم، میریم تو لاک خودمون، ول میکنیم اصلا جلو رفتن رو. بابا اشکال نداره، محصولت ایراد داشته حلش میکنی، روش گفتگو با همسرت ایراد داشته خب درستش میکنی، روش تدریست سخنرانی کردی خب خراب شده اشکال نداره درستش میکنی. اصلا فیدبک هم فلسفه فیدبک همینه. این نیست که تو مثلا آره رفتم سخنرانی کردم 10 نفر بهم ایراد گرفتن، خب خوبه، این 10 نفر ایرادشون رو لیست کن و اصلاحش میکنی، سخنرانی بعدی بهتر میشه، نه اینکه پا پس بکشی، نه اینکه عقب نشینی بکنی. پس یکی از واکنش‌های منفی ما، اشتباه ما نسبت به فیدبک اینه که عقب نشینی کنیم، تو لاک خودمون بریم، قهر کنیم. خیلی من خودم مثلا بچه که بودم این شکلی بودم، تا یه کسی ایراد میگرفت یه چیزی بود سریع میرفتم تو لاک خودم ول میکردم و در جا میزدم. این اشتباهه، اینم یه واکنش غلط دوستان عزیزم. و یکی دیگه که اینو معمولا آدمایی که اعتماد به نفس بالایی دارن یا بهتر بگم مغرور هستن، چون اعتماد به نفس بالا خوبه ولی غرور بده، نادیده گرفتن فیدبک ها هست. بعضی از افراد فکر میکنن که همه چیز رو میدونن و فقط نظر خودشون مهمه. کارمندش میاد یه چیزی میگه، مدیر زیر دستش میاد یه چیزی میگه، مشتری چیزی میگه فقط حرف خودم. فیدبک ها میاد ولی نادیده میگیره، دیگه از حد معمول اعتماد به نفسش زده بالاتر، فکر میکنه همه چیز رو میدونه. پس 3 تا واکنش نادرست داریم به فیدبک. یکی چیه؟ یکی عصبانی شدن، ناراحت شدن از مثلا فرزندتون اومده یه چیزی گفته و در صورتی که میخواسته شما اصلاح بشین بالا برید، یا مثلا پدر به فرزندش گفته فرزنده عصبانی بشه. بابات میخواد کمکت بکنه که رشد بکنی، خود کمکت بکنه. خب پس عصبانی شدنه. دومیش تسلیم شدنه، تو لاک خودمون رفتنه. وقتی میریم ایراد میگیرن اصلا ولش کن، اصلا این کارو نمیکنم، اصلا نمیدونم فلان. بابا جان تو چی کار داری؟ دارن فیدبک میدن تو اصلاح بشی، نه اینکه عقب نشینی بکنی. اینا هدیه است. و سومی نادیده گرفتنه. هی ببین میگن بابا تو از هر کسی میتونی چیزی یاد بگیری، نگو این زیر دست من اومده به من میگه فلان چیزو اینطوری بکنیم بهتره. خب داره فیدبک بهت میده، مگه تو قهرمان نمیخوای باشی؟ و صبحانه قهرمانانه توی سازمان ها همه نظام پیشنهادات و انتقادات دارن، سیستمی دارن برای فیدبک دادن، سیستم بازخورد 360 درجه داره. همه برای چیه؟ برای همین اساسه که فیدبک تو رو میتونه نفر اولت کنه. برای چی؟ نادیده بگیریش. پس این خیلی مهمه دوستان عزیزم که ما از دیگران چیکار بکنیم؟ فیدبک بگیریم. یه درمانگری بوده خیلی معروف بوده که بعضیا اصلا میگن که مادر خانواده درمانی جهان هست. یه تراپیست بوده، یه کسی که هم نویسنده است معروفه، به نام خانم ویرجینیا ساتیر. این خیلی معروفه، من اسمش رو نوشتم که اشتباه نخونم اینجا. امروز داشتم که مقالات ایشون رو میخوندم، حالا توی ویکی‌پدیا هست، میتونید برید اطلاعاتش رو ببینید. خیلی آدم شناخته شده یه در دنیا، یه روان درمانگر امریکایی هست این خانم.
از این خانم اداره خدمات اجتماعی ویرجینیا دعوت میکنن که مشاوره بهشون بده برای اصلاح ساختار اون ادارهشون و میتونی بیای کمک اون بکنی که این سازمان ما چجوری بهبود پیدا بکنه، چجوری رشد پیدا بکنه. قرارداد میبنده، 2 ماه بعد میاد و 150 صفحه پیشنهادات میاره براش و پرزنت میکنه. همه میمونن، این رئیس روحسان نشستن میگن این همه ایده جدید و این همه ایده ارزشمند شما چجوری تو 2 ماه برداشته آوردی؟ چطور ما اینا رو ندیده بودیم؟ اینا شما به عنوان یک مشاور چجوری اینا رو فهمیدی و ما که سالهاست اینجا کار میکنیم نتونستیم بفهمیم؟ خندید ایشون، خانم ویرجینیا ساتیر خندید، گفت که من این بازخوردهاییه که از مددکاران اداره خودتون گرفتم، باشون صحبت کردم، فیدبک گرفتم ازش رو، دسته‌بندیش کردم و آوردم. چیز خاصی نیست و همین میتونه اداره شما رو از این رو به اون رو بکنه. پس کافیه ما گوشامون رو باز بکنیم دوستان عزیزم نسبت به دیگران. هر کسی در این دنیا برای ما چیزی داره برای یاد گرفتن. هی خودمون رو بالاتر ندونیم یا شخصیش نکنیم بحث فیدبک ها رو، به اون بر بخوره. بیایم لول خودمون ببریم بالا، سطح خودمون ببریم بالا. هر چی سطح بلوغ ما بالاتر بره پذیرشمون بالاتره، اوپن مایند میشیم، ذهنمون بازه نسبت به چی؟ نسبت به بازخوردهای دیگران. پس بازخورد صبحانه قهرمانانه و راز قهرمان شدنه. بدون بازخورد نمیشه موفق شد. و تو پرانتز بگم بدون اینکه اقدام بکنیم کسی بازخورد میده؟ مثلا شما یه املایی ننویسید، معلم به شما بازخورد میده؟ املای نانوشته غلط ندارد، ما باید حرکت کنیم. بدون حرکت هیچ فیدبکی وجود نداره و وقتی که ما حرکت کردیم دنیا به ما فیدبک میده، جهان هستی به ما فیدبک میده و ما میتونیم اصلاح کنیم، چون همه میخوان ما موفق بشن، ما موفق بشیم و اصلا بنا و بنیاد این جهان بر اساس اینه که ما موفق بشیم. به خاطر همه چیز اگر حتی میافتیم زمین پامون درد میگیره به خاطر فیدبکه که عزیزم درست راه برو، جلو پاتو نگاه بکن، حواستو جمع بکن. خب خیلی ممنونم که همراه من بودید. اگه سوالی هست در خدمت شما عزیزان هستیم. موضوع لایو کلا بحث چی بود؟ بحث فیدبک بود. راز قهرمانان چی هست؟ فیدبک گرفتن هست. اگه سوالی هست من در خدمت شما هستم. خیلی ممنونم که با من همراه بودین دوستان عزیزم. فردا شب هم لایو داریم و پس فردا هم همینطور دوستان خوبمون دعوت گرفتن برای اینکه گفتگو بکنیم. موضوعات بسیار خوبی هست، حتما شیر بکنید اون آگهی های ما رو که ساعت لایومون و موضوعش توش هست که افرادی که دوست دارن بتونن شرکت بکنن. گفتن که نظرتون در مورد کتاب اشراف زادگان فقیر چیه؟ نمیشناسم، نخوندم این کتاب. خیلی ممنونم، خیلی ممنون، تشکر میکنم از حضور تک تکتون. برای من خیلی ارزشمنده حضورتون. ممنونم. خیلی ممنونم. اگه سوالی هست من در خدمت شما عزیزان هستم. دوست عزیزی گفتن که من با دکترای مدیریت دنبال کار هستم. روی سایت ویدان یه دوره رایگان هست در رابطه با ایده ها، برید نگاه بکنین، مال خودمه، کلی ایده اونجا دادم، رایگان هم هست. نمیخوام به دوره بخرید، نمیخوام تبلیغ دوره ای رو بکنم. اونجا خیلی ایده دادم. دنبال کار نگردین، دنبال کسب و کار دیگه باید شما باشین. شما تواناییشو دارید. خیلی ممنونم، ممنونتون هستم دوستان عزیزم. اگه اجازه بدین تا فردا شب با شما خداحافظی بکنم، کوک بکنین. فکر میکنم ساعت 9 شب باشه فردا، خودم حالا دقیق نمیدونم ولی ساعت 9 شبه. یکی از پیجای دانشجویی از من دعوت گرفته که در رابطه با ثروت و
خوشبختی صحبت بکنم. خوبه اگه جوونی دارید، دانشجویی دارید توی خانواده، بگین که حتما این لایو فردا رو ببینه. خیلی ممنونم، به خدای بزرگ و مهربون میسپارمتون. خدا نگهدار.